سلام و برعکس یوتیوب پوریا صادقی اومدیم با اپیزود شماره 5 روبروش با سهیل اقتصادی. امروز به خاطر اینکه سهیل رو چنلش یه ولاگ خفن آپلود کرده بود، رفته بود عشق و حال، گفتم که و منم رفته بودم هفته پیش آمریکا، میخوام از سهیل بپرسم که اگر برمیگشتی عقب دوست داشتی بری کانادا یا بری آمریکا؟ میدونم جواب آمریکا. فقط آمریکا. و اینو از لحاظ هم اقتصادی بازش بکنیم چون تو سهیل اقتصادی هستی، هم از لحاظ تفریحی، هم آرامش، به خاطر اینکه الان تو این چند وقته هر چی تو سوشال میدیا برای من پست میاد همش اینطوریه که آقا آمریکا بریم یا کانادا. جفتمون الان خیلی سال کانادا زندگی میکنیم و همش هم برای آمریکا رفت و آمد داریم. میخوام اینو بدونم از سمت تو نظر تو چیه؟ ببین به نظر من نمیشه یه جمله جواب داد بگی آمریکا بهتره یا کانادا بهتره، چون حتی اینو راجع به مثلا ایران هم نمیشه گفت ایران بهتره یا آمریکا بهتره. الان یه چیزی میپرن میگه نه مسخره زدن نیاره، ولی نه واقعا، یعنی یه نفری که واقعا دلش میخواد به توهمات باور داشته باشه، باور داره باید زنشو مثلا به عنوان پراپرتیش استفاده بکنه یا مثلا یه سری باور اینجوری داشته باشه، خب یک کشوری مثل ایران خیلی بیشتر آدمو خوشحال میکنه تا مثلا یک کشوری مثل کانادا که بزنید چپ نگاه کنید رفتی زندان. حالا این مثلا مثال زناشوییش بود، یکی میتونه مثلا به دین باشه، یکی میتونه به موقعیت باشه، یکی میتونه به آب و هوا باشه، یکی عاشق اسکیه، خب بیاد ونکوور زندگی کنه، بهترین پیست دنیا یا دومین بهترین پیست دنیا اینجاست، خب میتونه یه جایی بره که همه دنیا آرزوشون سفر بیان یه بار در زندگیشون. تو چرا سری گفتی آمریکا؟ من چون وقتی که اینجا بودم سال 2000 که وارد اینجا یعنی شروع شدم اینجا کارامو انجام دادم، اگر من توی آمریکا بودم الان فکر میکنم از همون مانی خوشبینی که شما رفتی دیدی جلوتر بودم. من با ضرب و شق بیزنسم رو انداختم، یعنی یادم رفتم بانک گفتم آقا به من پول قرض بدین، من یه سیستم درست کردم، جنس رو میارم اینجا 5 برابر قیمت میفروشیم، ظرف 2 هفته پول 5 برابر شده، پول شما رو پس میدم. من نمیفهمم چجوری من بعد این نفر پولدار پیدا کنم پول بگیرم که حالا که راه پول درآوردن پیدا کردم، یکی در واقع بنزین بریزه روی آتیش ما. بعد بانک میگفتش که کجا پول در میاری؟ میگفتم که آنلاین روی ایبی و آمازون. بعد میگفت ایبی و آمازون چیه؟ میگفتم ایبی و آمازون چیزی که آنلاین میفروشیم. میگفت یعنی یه نفر به تو رو هوا پول میده تو جنس بفروشی؟ گفتم آره، حالا تو به اون کاری نشه باش. میگفت خب با این پول کجا میاد؟ کدوم بانک میره؟ میگفتم میره پیپل. میگفت پیپل چیه؟ گفتم یه بانک آمریکایی. میگفت ما اصلا با بانک آمریکایی دست نمیتونیم بزنیم. بعد میرفت نگاه میکنم میگفت دایوس اصلا بانک نیستش، این یه یارو خودش میگه به اعتماد به من اعتماد کنین پول بدین. درسته، بانک نیست اصلا. بعد میگفت پس توی آنلاین که ما نمیفهمیم داری کار میکنی با یه چیزی که بانک نیست، بعد اون چیزی که بانک نیست پولو میفرسته به یه بانک آمریکایی که ما دوباره باش نمیتونیم کار بکنیم. تو اصلا نیستی تو سرویس ما، تو دیتابیس ما نمیخوایم آدم مثل تو رو وارد کنیم، برای همین به تو هیچ نوع کمکی نمیکنیم. و این موضوع خیلی منو عقب انداخت. از اون ور پست کانادا خیلی مزخرفه، پست آمریکا خیلی قویه. یه جعبه من یادمه یه چیزی می‌خواستم بفرستم، اینو به تو بگم شاید خندت بگیره. می‌خواستم یه چیزی رو شیپ کنم ونکوور داونتاون، برام ارزان‌تر بود بذارم اینو پشت ماشین رانندگی کنم تا آمریکا، مرز زدش کنم، برم تو پست آفیس تو صف وایسم پولشو بدم. تازه پولشو که میدادم پست آفیس اینو نمیفرستاد به کانادا، اینو میذاشتم توی جعبه یو پی اس، از سیاتل شیپ میکردم یو پی اس رو به کالیفرنیا پکیج منو در میورد میذاشت توی پکیج دیگه شیپ میکرد به هواپیما به ونکوور. این پروسس ارزان‌تر بود تا من اینجا برم سر کوچه بگم جنسو ببر 20 دقیقه اونورتر. خب به خاطر نداشتن جمعیت ما یه سری دیس‌ادوانتیج‌های وحشیانه داریم. حالا یکی میاد براش مهمه بچهش در واقع سیف باشه، بچهش خیالش راحت باشه. خب تو آمریکا وقتی میخونی این و تیراندازی شد اون و تیراندازی شد خیلی کم، میفهمم خیلی کم، ولی دیگه تو دنیا کم نیست. برای آمریکا شاید کمه ولی برای دنیا خیلی کم نیست. البته آمریکا الان این چیزاش خیلی زیاده دیگه. آره خودشون مثلا میگن اونقدر هم نیست که میگن دیگه جو دادن، مثلا میگن ما مثلا میگم ازشون نمیدونم، میگن ما 1 میلیون تا مدرسه داریم تو 5 تا تیراندازی شده. خب حالا مهم نیست که، ولی از اون ور از سال 2010
تا الان کانادا و انگلیس و استرالیا و آلمان با فینلند با همدیگه کمتر توشون تیراندازی شده از جنیوری تا الان واسه آمریکا. میدونی چی میگم؟ خب وقتی میبینی خب تو وقتی بچت میاد مدرسه اوکی 99.99 خیال راحته، ولی تو کانادا 100% خیال راحته. خب دقیقه بزن الان بغل کامپیوترم میخوام بزنم چند تا شوتینگ شده تو آمریکا. بعد سر این موضوع خب آره اگه تو این موضوع رو بخوای تو میخوای کانادا باشی، از اون ور ما یه نفر میشناسیم مثلا یه آدم حسابی سر کاربرو فلان داره میاد خونه یه ماشین میزنه بهش مست، این پرت میشه تو پیاده رو ماشین فرار میکنه، این بعد از 2 هفته تو بیمارستان از میاد بیرون از کما، بهش میگن چی شده، بعد 3 ماه دیگه بمونه تو بیمارستان به خاطر این کارش از دست میده، میاد خونه براش بیل میفرستن $150,000 چون 2 هفته تو بیمارستان بودی و عملی که روش کردن، یارو نداره $150,000 بده ورشکست میشه. یارو دوشنبه رئیس کمپانی بوده، نه منیجر نه دربون کمپانی بوده، سه شنبه 2 هفته بعد یا سه شنبه 1 ماه بعد بدون کار پاشل بانکراپت شده است. خب چی کشور چقدر بد باشه که این بتونه توش اتفاق بیفته؟ توی کانادا توی کانادا تو آمریکا سال 2023 630 تا مس شوتینگ شده. خب که توی هر کدومشون حداقل 4 نفر شوت شدن. خب بعد نوشته که مس شوتینگ اصلا یعنی چی؟ معنی مس شوتینگ یعنی چی؟ خب بعد نوشته FBI واسه این که بخواد ترک بکنه که حالا چه کدوم خلافا اسمشو مس شوتینگ یا نه، نوشته که هر اینسیدنتی که حداقل 4 نفر توش کشته بشن میشه مس شوتینگ. اوه یعنی سودو نیستش اینجا. دقیقا یعنی این 630 تا میشه شوتینگی که حداقل 4 نفر توش مردن. خب میدونی این خیلی مهمه دیگه. من خودم تو آمریکاشم رانندگی میکردم، یه بار ساعت 10-11 شب بود، یه دونه چراغ قوه خریده بودم خیلی نور، از این نور وحشتناکش مثلا کوه روشن میکرد. بعد خیلی برام جالب بود، تو ماشین که بودیم من این چراغا رو درآوردم اینجوری انداختم روی این تابلو جلویی سبزا که تو اتوبان تابلو کلش روشن شد و گفتم چه نوری داره، گوشتم روی زمین. بعد یه ماشینه اومد پشت من شروع چراغ بالا زدن، من فکرم عجله داره، کشیدم راست، بعد نرفت راست، اومد پشتم دوباره شروع چراغ بالا زدن، بعد رفتم چپ دوباره اومد چپ پشتم جلوی بالا زدن. بعد فهمیدم که این یه جوری بهش برخورده وقتی که پشت من بوده، من نور انداختم جلو. حالا چه جوری این به هم ربط پیدا میکنه من نتونستم بفهمم. مثلا فکر نمی‌کنم کسی ماشین پشتی بتونه بفهمه من دارم این کارو میکنم. من فقط یه چیزو روشن کردم دیگه، یه تابلوی خود روشن‌تر شد، خاموش، چیز اتفاق بعدی نیفتاد که تو مثلا کسی بخواد ناراحت بشه. خلاصه این قاطی کرد و اینا، اومد پشت من، بعد انقدر کاش غیر عادی بود، من دارم می‌خواست مثلا یه چیزی بهش بگم، بعد هم موقع مامانم بغلم بود میگم نکن یه وقت تفنگ داشته باشه چی. آخه مامان من مثلا یادم اینجا نبود، اون آره تمامش بود که نکنه بچه‌مون نمیره سر یه نور انداخت رو هوا. میدونی چی میگم؟ خب این کشور تو نمیخوای توش باشی، میگی چه مسخره بازیه. خب تو که الان سری گفتی آمریکا. میگم دیگه برای همینم توضیح میدم. ببین گفتم یه نفر، من چون کسی بودم که از خونه نمی اومدم بیرون، من کسی بودم که کارم آنلاین بود، من کسی بودم که احتیاج داشتم، مثلا میگم من یه ماشین خریده بودم، یه آدمو نه که فول تایم، حالا بگو هفته‌ای فکر میکنم بهش هفته 3 دفعه میرفت $300 بهش میدادیم، تو ماهش میشد مثلا 1200 که همون تکنیکلی فول تایمه دیگه واسه اون موقع. بعد ماشین خریده بودم، یه دونه ون، یه دونه چیز گرفته بودم راننده، بعد از مرزم باید رد میشدم. این چقدر وقتی و پولی واسه من کاست داشت بماند. اگه من فقط اون برای مرز بودم، پست آفیس با کامیون هر چقدرم تو جنس داشته باشی میاد دم آفیست مجانی همه رو برمی‌داره میره. حالا فرض کن من به خاطر اینکه اینو می‌خواستم بفرستم بعضی موقع اوردرها نمی‌تونیم تمام بکنیم، چون ما ماکسیمم یه راننده واسه 1 میفرستادیم که بره، چون پست آفیس 4 میبست. خب این خیلی واسه من کاست داشت، خیلی زمانی بیزنس منو عقب مینداخت. من نمیتونستم 4 ساعت کمتر پک کنم، باید به یکی پول میدادم، یارو مریض میشد نمیومد، میخواست بره بیا 2 ساعت استرس داشتی میرسه، یه بار تو مرز بهش گیر میدادن این فرمت اشتباهه، این دیتا اشتباه زدی. اتفاق افتاده بود زیاد، نه مثلا یه بار 2 بار 10 بار، زیاد که مثلا همه چی رفته یارو راننده میزنه میگه که آقا مشکل داریم این شده، یا مثلا راننده کاغذ مرز رو یادش میرفت ببره.
میرسید اونجا میگه کاغذ نیاوردم، برو بدو میفرستمش یه مغازه نزدیک پیدا کن خواهی مالی کن بتونیم مثلا یه دونه فکسشون استفاده کنیم، به یارو فکس میکردم، داستانایی داشتیم. ولی فقط همین یه موضوع اگه آمریکا بودم میگم یک میاد در میزد میبرد، هر روزم میومد. من که هفته 3 بار شیپ میکردم میشد هفته 5 بار، کاستم از 1500 2000 دلار میشد صفر. و فرقو ببین توی بیزنسی که داره شیپینگ یکی پارتش چه کمکی به من میتونست بکنه. بعد این یه موضوع بود. دومین موضوعش آمریکا 8000 تا بانک داره، کانادا 5 تا بانک داره، حالا الان شده مثلا 15 تا به تخم. این دوباره همین قدرت پولی که هستش که میتونی تو بری به یارو، اصلا یارو صاحب رئیس بانک هم داره ببینی تو یه روز بگی آقا من 1 میلیون خب بیا خوشم اومد بیا مال تو، فقط یه نفر تو خوشش بیاد توی بانک اونجا پاسیبیلیتیش هست. توی کانادا امکان نداره. یعنی بابا توی رویال بانک کار بکنه، رئیسش هم باشه، به تو هم یاد داده باشه چه بیزنس بکنی، اون نمیتونه واسه تو لون بیزنسی بگیره، چون میگه نه ما رو حساب کتاب و کردیت و چیز میریم جلو، اینکام میریم جلو. درسته. این چیزاش برای من نوعی آمریکا منو منفجر میکرد. یا همون آقای مانی خوشبین اگر ونکوور بود همین جایی که من الان بودم بود. خانمش بود دیگه، خانمش ونکوور بودش، بعدش هم تورنتو و هم دیگه صحبت می‌کردیم. گفت آره لیلا هم ونکوور. گفتم خب چرا ونکوور نیومدی بمونی؟ گفت اصلا نمیتونم بیام کانادا بخوام بمونم اصلا. ببین چه آمریکا الان یه جوری شده وقتی میگی از کانادایی انگار مثلا از یه شهرستان خیلی پیش پا افتاده داغون مثلا اومدی آمریکا، میدونی؟ اصلا یه جوری خیلی بدی به آمریکا به کانادا فکر میکنم، مخصوصا با اتفاقاتی که تو این چند وقت پیش افتاده، حالا در رابطه با اقتصاد و در رابطه با قوانینی که الان داریم و الان هم انقدر این دوتا جبهه انتخاباتی دارن همدیگه رو میکوبن. این داره ترودو رو میکوبه، اون یکی داره ترودو داره اون یکی رو میکوبه. واسه همین یه تفرقه انگار داخلی افتاده توی کانادا، کشورهای دیگه هم کنارش نشستن دارن فقط جاج میکنن کانادا رو. خب و اصلا حالا علاوه چیزایی، حالا منم میخوام خیلی چیزایی اضافه بکنم. خب به آمریکایی‌ها بگی بیا کانادا اصلا عمرن اصلا انگار داری مثلا این بدترین کار رو بالا سرشون میاری انگار وقتی بهش بگی باشه بیا کانادا، میدونی؟ البته اینو بگم، ما این حرفی که تو میزنی و من قبول دارم تا وقتی که با آدمای موفق صحبت بکنیم، یعنی کسی که بیزنس داره اینا. ولی وقتی با کارمندم کسی که داره 100,000 دلار در بیاره، نه آدم معمولی، مثلا کارمند درست حسابی، با آدم معمولی و کارمند درست حسابی که صحبت بکنی، اونا آرزوشونه بیان کانادا. یعنی وقتی صحبت میکنم میگن خیلی کانادا خوبه، تمیز، دولت پشتتونه، بچه‌هاتون رو ساپورت میکنه. الان مثلا همین امسال دندون پزشکی تو کانادا مجانی شد. دولت اومد گفت آقا ما هر کسی که زیر 90,000 دلار پول در بیاره رو دیگه بهش دندون پزشکی میدیم. خب 100%شو شوخی میکنیم ما، من چقدر خفنه این کار. من 25 سال تو این کشورم، یهو دولت 5 سال پیش اومد گفت آقا این ماهی 100 دلار که میدین واسه بیمه دیگه نمیخواد بدین، دمت گرم. بعد 5 سال بعد میاد میگه حالا، یعنی پارسال میگه آقا ما بچه‌ها رو هم بیمه میکنیم برای دندون. و امسال میگه آقا ما پیرزنان هم میاریم تو بازی. 2025 همه جمعیت میان تو بازی. سال اول بچه‌ها رو آورد، سال آخر سال دوم پیرپاتالا رو آورد، سال سوم همه جمعیت رو میاره تو بازی. آره درسته، ولی خب سیستمی که داره اینه که داره از یه سری از آدما میگیره که این پولو بتونه بیاره بذاره اونجا دیگه. این بودجه آمریکا میگیره اینو خرج جمع میکنه، فرقی نداره، همه میگیرن، تمام کشورها میگیرن، کجا خرج میکنن مهمه. آمریکا خب بازم اقتصادش بس خیلی فرق میکنه. من فکر میکنم تو آمریکا یه چیزی که من این چیزی که نسبت به آمریکا نسبت به کانادا بیشتر دوست دارم، بیشتر خوشم آمده، اینه که تو پولت واسط راحتی میخره. خب توی کانادا اینطوری نیست. تو توی کانادا هر چقدر پول داشته باشی هیچ تأثیری توی کوالیتی زندگیت نمیذاره. آره درسته ماشین بهتری داری، خونه بهتری داری، این دوتا رو بذار کنار. خب این دوتا رو بذاری کنار هیچ فرقی نمیکنه چقدر پول داشته باشی. درسته. یه چیزی برای بچه‌ها بگم و به نفعت، توی مرز که میای اگر پلیس باشی، من که رفیقام پلیس گمرکه، با هم آمریکا بودیم برمیگشتیم میگم که به یارو بگو که تو هم اینجا کار میکنی، آشنایی بده که سریع ردمون کنه بریم و وای نسیم خلاف هم نشیم، فقط واسه رد شیم بریم، واسه مثلا 5 دقیقه زودتر وقتمون مثلا طرف نشه. بعد تا بهش گفتم یه وقت صدا در نیاد. گفتم چرا؟ گفت وقت نگی من اینجا کار میکنم. گفتم وا مگه دزدی کردی اینجا؟ چرا؟ گفت نه خیلی غیر قانونیه اصلا. اگه به یارو بگی من اینجا کار میکنم، همونو میزنن اون بغل ما رو میبرن تو، برای اینکه اینجا تو نمیتونی به کسی که
کار میکنه بگی کار میکنی، بعد وایس پست کنه، اگه تموشو پاسو داد پس داد میتونی بهش بگی این تو دیگه آمریکا آره بود من یا اینجا کانادا؟ کار میکنم. کانادا. آها این کانادا درست. آمریکا که رد میشه میگه بابا من فلانی، هم میگه داشی برو. فرقشون همین که دقیقاً تو میگی. آمریکا خیلی حواسش هست که یه وقت از این کارا نکنه. کانادا ببخشید خیلی حواسش هست که یه وقت به کسی فیور انجام نشه، بعد جلوی همه چیو میگیره. یعنی میگه آقا تو اجازه نداری بگی پلیسی، بعد تو میگی نه خب اون نباید به من فیور کنه. میگه نه فیور رو کاری ندارم بازم، واسه اصلا فیور هم خب درسته 100% این تیکش البته این حالا شاید تو سیستم پلیسیش یا سیستم اون آدم شاید اون آدم شاید خیلی اینطوری بوده. من خیلی دیدم تو کانادا هم از موقعیتاشون سوء استفاده بکنن به خاطر کارهایی که دارن. خیلی، یعنی چه توی سیستم، همه سیستماشون دیدم استفاده بکنن ها. خب از خود واسه خودشون، واسه خانواده‌شون، واسه همه کسایی که دارن هم خیلی دیدم و اذیتم هم کرده. آره اذیتم هم کرده، ولی درسته مثل کشورهای کراپتی مثل ایران نیستش که تو خیابون دیگه بیای مثلا بخوای رشوه بدی یا دیگه اصلا بی قانونی باشه و اینا، نه. ولی خب دیدم به خاطر موقعیت کارشون. ولی مثلا من چیزی که میگم، مثلا همین قضیه هلت کیری که شما دارین میگی که الان اومده مثلا تو کانادا اومده مجانی شده، خب بابا مثلا مجانی شدنش اینطوری نیستش که تو الان بخوای پاشی بری الان مثلا دندونت درد بکنه بگی من میخوام دندونامو دوکی کنم، یا عکس بخوای بگیری از دست شکسته بگن همین الان بیا. باشید 3 تا 6 ماه بهت ویت میدن. من اینو اصلا قبول ندارم. اینو خیلی آدمو به من میگن و من به نظرم همه آدمو تاثیر حرفه، مثل این که مثلا زمین صافه. من کسی هم که اینجا مامان بزرگ دارم، بابا بزرگ دارم، خاله دارم، دایی دارم، مامان دارم، بابا دارم، خواهر دارم. خواهرم سرطان داره، مامان بزرگم زانوش عمل کرده، بابا بزرگم کمرش عمل کرده، داییم یعنی انقدر اینا بیمارستان بودن که من این دکترا رو هست میبینم که هم رو مامانم عمل کرده هم رو خواهرم عمل کرده. الان مثلا دارم عممو میبرم اونجا ببینتش، در این لول دارم بهت میگم. عمومم اومد. برای همین من اینجا خیلی خانواده زیاد دارم، سنای متفاوت، دردسرای متفاوت. یکی مثل مامان من پا میشه میگه آقا من موم میخوره، اینو میگه اوکی ما تو رو 6 ماه دیگه میفرستیم اسپشیالیست مو ببینیم مو چرا میخوره، چون دکتر باور نداره تو چی میگی یا میگه احتمالاً چرت و پرت داری میگه. درسته. خود من این انگشتم من دور میتونه بگیره یا اگه نگاه کنی اینجا یه دونه زد رو انگشت من هست، با زورو دوام شده بود شمشیر زد. این زدی که اینجا میبینی دست من جمعه ساعت 5 بعد از ظهر پاره شد. عصب این انگشت من الان توش عصب نداره، حس نداره. 5 بعد از ظهر جمعه انگشت من پاره شد. دوشنبه 8 صبح منو عمل کردم و دکتره میگفت کاش 5 شنبه دستتو میبریدی که ما جمعه عملت میکردیم، چون یک شنبه بیمارستان قسمت عمل میکروسکوپیش تعطیله. دقیقاً. پس وقتی که منو عملو لازم داشتم، منو با فاصله در واقع اگه من 5 رفتم ساعت 7 فهمید دکتر چیه، 8 بهم گفتن چه اتفاقی میفته، 9 اومدم خونه خوابیدم، شنبه شب اگه پاک کنی روز بعدی 5 صبح من بیمارستان بودم. یعنی 12 ساعت نشد یه آقایی که رفته 10 سال درس خونده تو میکروسکوپ داره من عمل میکنه. چجوری این سیستم کسی رو فیل کرده؟ ما خیلی خواستیم، منو دوست داشتم، من قیافم خوشگله، گفتم آقا اینو این خوشگلا رو بفرستین جلو. من نمیدونم داستان چیه. من هر وقت مشکل داشتم سر وقت رسیدن، همینطوری به مامانم همینطوری به خواهرم. مثلا اوپن ووند داشتی، تو زخم باز داشتی. نه بس دکتر استیچ زد و بس گفت برو، چون تو دوشنبه بعد میبستش دیگه. که اون گفت اگر امروز ویکند نبود نمیبستم، همینجوری نگاش می‌کنی فردا بری تو عمل، ولی چون بعد تا دوشنبه وایسی اینو میبندن. مثلا من یکی از دوستانمون تقریبا اونم 30 سال کاناداه، خب بعد قلبش درد میکرد، یعنی بعدش میخواست قلبش رو عمل کنه، بهش وقت میدیدن که بره اسکن کنه قلبشو، رادیولوژی بکنه و اینا که مثلا مشکلاتشو در بیاره. مثلا بهش دکتر گفته بود که ببین تو مثلا تا 3 تا 4 هفته دیگه باید عمل کنی، اسپشیالیست بهش گفته بود، وگرنه فوت میکنی در از یه جورایی اینطوری. فکر کنی همچین چیزی بهت بگن چه استرسی میگیری دیگه. خب بعد طرفم اینجا کلی سال کار کرده، آدم خیلی معروفی هم هستش اینجا و وضع مالیش هم خوبه، خیلی هم مالیات اینا پرداخت کرده واقعا، یعنی استحقاق اینو داره که بیاد قلبش مجانی عمل بشه توی کانادا. واقعا چند برابر پول عمل قلب داده. آره دیگه عملای 5 نفر رو قبلا داده خودش. آره خودش. بعدش به جای اینکه مثلا بهش سری وقت بدن بهش گفته بودن که
اولین اپوینتمنتی که داریم 4 ماه دیگه است. بابا گفته بود که بابا این اسپشیالیست من گفته که الان باید من وگرنه فوت میکنم. گفتن همین آدمای دیگه ای هم توی صف هستن که دارن فوت میکنن و ما نمیتونیم زودتر از این بذاریم. این طرف هم گفتش اوکی من پس پرایوت دکتر پرایوت به من بدین، عمل پرایوت بهم بدین، خصوصی من پولشو جدا میدم. $200,000 هم پول عملش بود. خب گفتش که من اینو جدا میدم، سریع میخوام عمل کنم، میخوام بمیرم دیگه، میدونین. بعدش بهش گفتم اوکی حالا اگه میخواید عمل بکنی خصوصی باید از دکتر متخصص نامه بیاری که تو راضی که حالا عمل خصوصی انجام بدی به جای عمل دولتی. اینم دوباره رفته بود که از دکتر خصوصی وقت بگیره. دکتر خصوصی هم مثلا دوباره بهش یه هفته طول کشید تا بتونه باش وقت بذاره ببینتش. بعد که رفته بود اونجا دکتر گفته بود باشه بهت میدم. تقریبا یه هفته طول داده بود که همچین نامه‌ای رو بخواد به این بده. خب این من خودم البته این بلا سرم اومده، حالا صبر کنید میگم. یک هفته همون طول کشیده بود. آقا این انقدر استرس گرفته بود که نمیرسه به این عمل خصوصی که بخواد بکنه. آقا اصلا تیکت گرفت رفت توکیو، تا رسید 2 روز بعدش عمل کرد. خب این سیستم به نظر من سیستم خیلی اشتباهیه، به خاطر اینکه انقدر اینجا اومده قوانین و قانون و اینای زیادی گذاشته که تو وقتی کار دیگه جا گیر میکنه 60 تا مرحله رو باید رد بکنی. خب ولی یه چیزی توجه نداشتی اینجا تو حرف خودت. تو داری فقط از دهن آدم پولدار حرف میزنی. اگه من برم اینجا دکتر بگه که $200,000 بده وگرنه میمیری، ندارم $200,000 بدم، میگم بمیرم. کانادا اومده اینو حل کرده. اونی که پول داره میتونه بلنشه بره توکیو. ببخشید گور پدرش خواهر روز اول پاشه بره توکیو. داداش یارو 20 سال داره اینجا مالیات میده. میفهمم ولی پوینتو بگیر دیگه. یعنی من اگه اینجا 20 سال تکسم دادم الان مریض شدم، مگه میلیونرم اصلا باید بگم آقا من پاشم از سیستم برم بیرون؟ من همین اومدم بهت بگم. گفتم کانادا الان یه سیستمی شده، یه جایی شده که میگه آقا آدمای قوی، آدمای الیت دیگه نمیخوام داخلش باشن. فقط یه سیستم آدمای کارمندی، حقوق بین 100 تا 250 هزار تا، حقوق 0 تا 200,000 تا، اینو فقط من میخوام تو کانادا داشته باشی. اگه از این بیشتر داری کانادا جای درستی برای زندگی واسه تو نیست. به خاطر اینکه اینو میتونم ببینم. این خیلی به نظر من حرف ولیدی واقعا. هیچ چیزی ازش اضافه تر نمیگیری. یعنی من خود من خب یا آقای دکتری تو نورت ونکوور هست خیلی هم معروفه، یعنی اصلا الان صف میبندن که این بشه دکترشون. خب من می‌خواستم بیمه عمر بگیرم. این بیمه عمری که می‌خواستم بگیرم خب این من رفته بودم چند سال پیش یه اسکنی کرده بودم سینمو. خب بعدش این اسکنه که کرده بودم زده بودم توی تاریخچه چیزای پزشکیم، درسته؟ توی سیستم پزشکی. بعد که اومدم بیمه گیرده بود که این چیه، بیمه عمر دقیقا اومدم بگیرم، بیمه گیرده بود که این چیه، تو سرطان داشت، مشکوک به سرطان بودی. گفتم نه مشکوک به سرطان نبوده، واسه خودم رفتم اسکن کردم. گفتش که نه باید یه نامه از دکترت بیاری که این هیچی نبوده و به همچین چیزی. رفتم میشه دکتره بهش گفتم یه همچین نامه میخوام. گفت باشه بهت میدم. خب 3 هفته گذشت نداد. زنگ زدم دوباره به دکتره، گفت نه باید اون شرکت بیمه از ما درخواست بکنه که ما اینو به اونا اونطوری میتونیم فقط بفرستیم. خب رفتم دوباره با شرکت بیمه صحبت کردم. شرکت بیمه گفت ما اصلا همچین کاری نمی‌کنیم. برای بچه توضیح بدم، دکتر هر نامه‌ای که می‌نویسه بین 500 تا $5,000 چارج میکنه. دقیقاً. بعد دلیلی هم که میخواد برای همینه که میخواد ریکوست بیاد که بتونه رو چارج کنه. دقیقاً. خب بعد من بعد از 3 هفته فهمیدم که این دکتر واسه اینکه بخواد همچین نامه‌ای بده $2,700 میگرفته. خب که به اینا بده و اگه به من مستقیم نامه رو میداده این $2,700 رو نمیساخته که یه نامه فقط $2,700. خب بعدش حتی با یه سری هیستوری مدیکال من بوده که آقا مثلا من رفتم واسه چه دلیلی رفتم، حالا فکر کنم 1 ساعت طول بکشه بده اسیستنتش واسش این کارو بکنه. 3 هفته گذشت و من به اون اینشورنس کمپانی گفتم، اونا هم 2 روز بعدش فرستادن واسه این دکتره. این دکتره گفت 6 هفته طول میکشه من این نامه رو آماده بکنم. خب آره بعد گفتم باشه. 6 هفته وایسادم. پالیسی بیمه حالا داشت عوض میشد، پالیسی بیمه داشت گرونتر میشد، عوض میشد. اینا هم گفته بودن که ما آندررایترمون الان اگه فایلت آپدیت نشه کنسل میکنه بیمه تو و تو مثلا 1 سال دیگه نمیتونی بیمه بگیری. بعدش مثلا میگن برو 1 سال دیگه بیا اپلای کن دوباره. دقیقاً. خب آقا من اینو هرچی به این دکتر توضیح دادم، دکتر لج کرد یهو به من.
گفت اصلا میدونید چیه، من 6 هفته دیگه هم نمیدم، فعلا سرم شلوغه، نمیتونم این نامه رو بهت بدم. خب دقیقاً فکر کن دکتر برگره همچین چیزی. خب یعنی دولت کانادا اومده قدرت گذاشته دست یه دکتر که اون بتونه به پیشنتش هر چی بخواد بگه. منم بهش گفتم من یه ایمیل بزرگ به وکیلم گفتم واسه زد که ما از شکایت میکنه واسه اینکه داری اذیت میکنی و اینا. آقا این بعد از 2 هفته به آفیس من نامه فرستاد، چون فامیلی دکترم بود دیگه، نمیتونه فامیلی دکترت نمیتونه یهو بیاد کنسلت بکنه، مثلا به هر دلیل نمیتونه بیاد بود لج بکنه که وگرنه چیزش از دست میده، لایسنسش از دست میده. به آفیس من دکتر نامه فرستاد که ما انقدر سرمون شلوغ شده و دکتر داره اگه سنش میره بالاتر میخواد یک مقدار از پیشنتاشو کم بکنه و تصمیم گرفته تو رو ورداره از رو پیشنتاش. 2 نفر اولی هستی، 2 نفر چرت و پرت الکی. خب بعدش هم که بعد از 2-3 هفته بعدش نامه رو فرستاد به این بیمه من و من بیمه‌مو به خاطر اینکه طول داد بفرسته 1 سال مجبور شدم $36,000 اضافه پرداخت کنم واسه بیمه، چون ریتینگ بالاتری بهم دادن. و منم 7 میلیون دلار بیمه عمر دارم. خب اون بیمه عمر من سالی $36,000 مجبور شدم بیشتر پرداخت بکنم به خاطر این کاری که این دکتر انجام داد. این واسه من به عنوان کسی که آقا مثلا تو ایران هم تو میتونی بری دکتر هر جا بخوای، تو دبی من رفتم میری دکتر همونجا میگه آقا چقدر میشه $1,000 جلوت تمومش کن بره. من $2,000 اضافه میدادم به این دکتر سری کار دقیقاً بره اونور. یا نمونه دیگهش مثلا توی شهرداری من یه زمینی خریدم 2 سال پیش باید چیزشو میگرفتم، پرمیت ساختشو میگرفتم. شهرداری هم که دولته نمیتونی بری بهشون حرفی بزنی. میخوای چی کار بکنی نسبت به شهرداری، مثلا این مسئله برات پیش بیاد میخوای چی کار کنی؟ اونا با پول مالیاتی که خود مردم که من هستم میگیرن، بر علیه خود تو اگه یه شکایتی بکنی وکیل میگیرن میجنگن باهات. یعنی در از میبازی. اونا یه پول بی‌نهایتی دارن با یه سری وکیلای خیلی گرون خوب، تو یه پول لیمیتدی داری با قدرت. دقیقاً هیچ کار، یعنی میبازی کلا جلوی شهرداری میبازی. آره بابا شهرداری هم که میگی یه بار خونه من آتیش گرفت، بیمه من با شهرداریمون دعواش شد که میگه آقا ما لازم نیست این کارو بکنیم. شهرداری گفت نه. بعد بیمه من 3 تا مهندس، نه یه دونه، 3 تا مهندس، 2 تا یا 3 تا مهندس آورد از جاهای متفاوت، مثلا از این دانشگاه از اون دانشگاه. بعد این مهندسا ریپورت می‌نوشتن که مثلا $5,000 چارج می‌کردن که آقا ما رفتیم خونه رو با این دستگاه تست کردیم، اینجوری اونجوری و همه چی خوبه، این خونه اوکیه. میفرستادن به شهرداری میگفت دیکلاین. اصلا توضیح نمیداد چرا. میگه آقا ما قبول نداریم، اینو باید دوباره بسازین. بعد دیگه بعد به شهرداری گفتم آقا مهندس خودت استخدام کن، مهندس خودت. بعد مهندس خودش اومد گفت نه من با شهرداری موافقم، ما نمیتونیم 100% ما 99% میتونیم مطمئن باشیم، 100% نمیتونیم مطمئن باشیم که این بیم هیت نخورده بهش و چون چسب استفاده میشه توی بیم ما باید اینو عوض کنیم. و آخر شهرداری برد. 1 سال من هتل زندگی کردم تو داونتاون، شورتمو درای کلین میکردم اوریدی، شورت و جورابمو. اصلا واسش مهم نیست. حالا من 2 سال و نیم طول کشیده که بتونم مجوز ساخت این ساختمون رو بگیرم. خب تو این 2 سال و نیمه ماهی $9,000 $8,000 وام اون زمینه. خب ببخشید همون زمین است که دیوار خراب کردی؟ آره. خب 4 سال و نیم طول کشیده. سال 2019 من خریدم اونجا رو، آخر 2019 هنوز شروع نکردم. خب الان 2024 میبین چقدره دیگه. حالا من اون قبلش که داستانی پیش اومده بود اصلا حساب نمی‌کنم که مورگیج دادم. الان ماهی $8,000 مورگیج اونجا، توی 2 سال اصلا بگو 24 تا $8,000 میشه چقدر؟ میشه تقریبا 170 هزار دلار. آقا من این 170-80 هزار دلاری که دادم به عنوان سود بانکی رفته که یه زمینی خالی افتاده، اگه شهرداری میومد و من میگفت بابا چرا آخه طول میکشه؟ به خاطر اینکه هر دفعه که ما یه تغییری به وجود میاریم یا اونها یه تغییری به ما میگن باید انجام بدیم 2 ماه طول میکشه، 2 ماه و نیم طول میکشه اینا برن نگاه کنن دوباره به تو برگردن. خب واسه همینه هر یه تغییری بعد نمیام همرم که همزمان بگم. مثلا طرف بیاد بگه آقا این 4 تا چیز مسئله داری، این 4 تا رو درست کن ردیف میشی. خب میاد اول شماره 1 رو میگه، بعد 1 رو درست میکنه میگه حالا 2 هم هست، 2 رو درست میکنه میگه حالا 3 هم هست. نمیدونم چرا اصلا اینجا اذیت میکنن اینطوری. هیچ کاری هم نمیتونی بکنی. هیچ دیگه. الان 170 هزار دلار از من رفته به سود بانک که الکی رفته. بعد چی میشه؟
اگه شهرداری میاد به ما میگفتش که آقا روز اول تو $5000 بده، ما این فایل تو رو راش میکنیم، این فایل رو میذاریم روی پرایوریتی، هر کامیونیکیشنی که با ما میکنی ما در عرض 1 روز 2 روز 3 روز 1 هفته جواب بهت میدیم. $5000 این کار بیشتر هزینه میبره، $10,000 بیشتر هزینه میبره. من با کمال میل میکردم، هم شهرداری بیشتر پول در می آورد، هم نه اینجا همین حرفی که زدی، نمیخواد پولدارا راحت باشن. میگه آقا ما یه سیستم میخوایم که همه راحت باشن، پول نمیخوایم دیسیژن میکینگ باشه اینجا. حتی واسه پاسپورت تو اگه بری پول بدی قبول نمیکنه، میگه اول دلیل بیار که چرا امرجنسیه، اگه دلیلت قبول شد بعد ما به تو اجازه میدیم پول اضافه بدی که راش رو استفاده کنی. اینجوریه که هر کی وارد شد بگه اوه سیستم راش هم دارین بده، میگه نه سیستم راش دارین فقط بعد از اینکه قبول شدی. من روز اول پشمام ریخته بود، من نظرم اشتباه خود دو من اصلا دارم میخوام یه روز تمامش بره، چرا تو نمیخوای $500 از من در بیاری؟ من اومدم اینجا $500 دارم بدم دیگه. نه برو یه بلیط هواپیما نشون بده که میخوای بری، یا یه توضیح بده که چرا تو پاسپورت الان میخوای تو ما باید بریم. دقیقاً. خلاصه این چیزاش واسه من کانادا منو خیلی اذیت کرده تا تو این مسائلش. یعنی این چیزی که گفتی اگه توی آمریکا بودی خیلی بیشتر رشد می‌کردی، حالا این علاوه بیزنسیش بود که الان به یه جایی رسیده که نه تنها من بلکه خیلی از سازنده‌های کانادایی، مخصوصا اونایی که در حد بزرگ نیستن. شما ببین وقتی که خیلی از سایز سازندگیت هم میره شرکتت خیلی بزرگ میشه، باز دوباره یه کانکشنایی به وجود میاری توی شهرداری و اینا که نمیتونن اذیتت بکنن. مثلا شهردار ونکوور اگه میخواد انتخاب بشه 4 تا از سازنده‌های بزرگ شهر اگه پشت سرش باشن انتخاب میشه، چون آدم زیاد میشه، آدم زیاد دارن، پس نمیاد دوباره اونا رو اذیت بکنه. چنانچه میبینی مثلا های رایزهای تو داونتاون 2 ساله میرن بالا، یه دونه خونه لاکچری توی نورت ونکوور 4 سال و نیم خوابیده، های رایز تو داونتاون 2 ساله میره بالا. میدونی به خاطر اینکه زورشون به ما میرسه، به اون یکی ها زورشون نمیرسه. واسه همین تو الان اگه بیای تو نورت ونکوور و وست ونکوور نگاه کنی 80 تا 90% همه ایرانیایی که داشتن کار ساخت و ساز میکردن دیگه نمیسازن، نمیتونن بسازن. انقدر خریدن ضرر کردن، خریدن سود نکردن، خریدن افتاد، خریدن قوانین عوض شد، همشون دارن در میرن از این قضیه. و من خودم شخصا فکر کنم چه میگم 60-70% دوستای پولدارم دارن از کانادا میرن. حالا همشون آمریکا نمیرن و خیلی هاشون مثلا یکی دو تاشون برگشتن ایران که اونا به نظرم اشتباه کردن که اصلا برگشتن ایران، ولی خیلی هاشون دارن میرن آمریکا، یکی دو تاشون هم سمت اروپا. و این به نظر من توی 5 سال گذشته این اتفاقات کانادا رو شاید 10 سال عقب انداخته. یعنی من احساس دارم میکنم که کانادا با آمریکا توی یه پوینتی داشتن در کنار هم میرفتن، یعنی ارزش پول کانادا توی یه پوینتی از آمریکا هم بیشتر شده بود. درسته 1 به 1 نبود، بیشتر شده بود. یعنی مردم میرفتن از دقیقاً با دلار کانادایی میرفتن تو آمریکا ماشین میخریدن چون دلار کانادایی قوی تر بود، بعد برمیگردوندن کانادا میفروختن سود میکردن. اصلا رونق بعد آمریکا ارزون تر بود ماشین، آمریکا بود 20 تا اینجا 25 میرفت اونجا بشه در 19. دقیقاً همون اونجا ارزون تر بود، اینجا دلار میبردی قوی تر، سفر میرفتی راحت. الان واقعا ببین تو این 5 سال گذشته انقدر کانادا عقب افتاده. حالا امیدوارم که جلوی این قضیه رو بگیره، ولی با مدل پیشرفتی که داره میکنه و با مدل آدمایی که دارن داخلش میشن و مدل استراکچری که داره این سیستم جلو میره، من فکر میکنم حتی الان هم اگه دستی این کار کشیده بشه 2-3 سال دیگه هنوز همینطوری پس رفت داره. و من نمیخوام توی این قضیه درگیری باشم توی کانادا. واسه همینه که من خودم تصمیم گرفتم بعد از این همه، بعد از 16 سال زندگی کردن توی کانادا، تصمیم گرفتم که واقعا بیزنسی دیگه اصلا کانادا بیام بیرون. یعنی بیزنسی کلا کانادا رو بذارم کنار، چون خیلی آنفر و غیر آنفر دیگه. آنفر میشه چی؟ بی‌عدالتیه، خیلی بی‌عدالتیه. خب پس الان میخوای بری آمریکا؟ علاوه کاری دیگه، علاوه کاری فکر میکنم آمریکا، فکر میکنم کانادا. خب پاسپورت کانادا دارم، باید کانادا پاسپورتشو نگه دارم، ولی فکر میکنم برای زندگی شهریه که شاید بعد از 55 جاییه که بتونی توش راحت و بدون دغدغه زندگی کنی. چون این چیزایی که الان چون ما الان داریم هی میزنیم تو سر خودمون که رشد بکنی و انقدر موانع جلومون زیاده، فراستریتد و خسته میشیم. میدونی؟ آره منم وقتی گفتم همین بود. منم تو همون بیزنس خودم هم فقط برای همین وقتی میگم من از خودم خیلی راضیم واسه بیزنسم، برای همینه که
کسی دیگه که کار من انجام داده تو جای دیگه دنیا اندازه من منابع جلوشون نبوده که هی نگرشون داره ما همش فقط مانع بود، این ور مانع اون ور مانع. بزرگ پول میدی کار کنم نه، پول میدی خونه بخرم نه. من فکر کنم ماهی $300,000 کش رونیو داشتم. یعنی اگه با هم بریم مثلا 20 روز مکزیک برمیگشتیم $200,000 تو حساب من پول اضافه میشد. بعد مورگج چقدره دیگه؟ مال میخریدم مورگجم میشد $40,000. چی میگم؟ من میتونم موقع اگه بهم میداد میگرفتم ساپورتم میکردم، مثلا نداد. هر کاری کردیم. مال نمیخواستم، یه خونه میخواستم که مثلا اون موقع بود $400,000 مورگجش میشد 1600. من اون موقع درآمدم بود $27,000. یعنی 1600 اصلا هیچی نبود واسه من. نمیدونم چرا این کارو میکنن، نمیدونم چرا دوست ندارن که مردم راحت پول در بیارن، نمیخوان اقتصادش خیلی خوب بگرده، نمیخوان پول خرج کنن. چون تو پول در بیاری چیکار میکنی؟ پول خرج میکنی. پول در بیاری چیکار میکنی؟ کارمند میگیری، اونا پول در میارن، مردم راحت‌تر زندگی میکنن، اقتصاد اینجا بیشتر میگرده. الان واقعا آدمایی که من میشناسم دارن از اینجا میرن، دارن با خودشون کلی پول از کانادا میبرن. میدونی؟ حالا چه میدونم دیگه. این چیزی بود که من خواستم صحبت بکنم. حالا این بحث خیلی به نظر من بزرگیه، میشه اصلا هم از لحاظ زندگی بازش کرد، میشه هم از لحاظ کاری بازش کرد، میشه هم از لحاظ آینده زندگی بازش کرد، میشه از لحاظ اینکه اولش اصلا کجا بهتره. حالا این چیزایی که ما صحبت کردیم، مثلا چیزایی که من گفتم بعد از یه مدتی اذیتت میکنه، اولاش راحتی. واسه همینه که مثلا تو این 16 سال 5 تا 10 سال اول عاشق کانادا بودم، گفتم وای چه جای خوب و عالیه، نمیدونم قربونش برم. و البته به خاطر اینکه باز آمریکا رو اونقدر کشف نکرده بودم تو ذهنم، خب. ولی الان که نگاه میکنم میگم وای اصلا یعنی واسه یه دونه کوه و دریا و این ویو و هوای خوب، ما شاید هوای خوبم که اشتباه گفتم، اونم که آمریکا باز هوای بهتری داره از اینجا، خب هوای تمیز. حالا منظورم داریم این سالای خوب عمرمون رو از دست میدیم دیگه. ولی دیگه همین. نه میدونم حرف درسته و میگم واقعا هر کسی به موقعیتش و چیکار میخواد بکنه خیلی ربط داره که کدوم از این کشورها به درش میخوره، کدوم بهترش میکنه. من نوعی هم همینجوری که تو میگی برای بیزنس دلم میخواد همیشه آمریکا بودم. برای زندگی خانوادگی واقعا کانادا رو بیشتر دوست دارم و وقتی هم میرم آمریکا هر دفعه این موضوع بزرگتر میشه برام. میبینم که آدمای معمولی اگر وضعیت خوب باشه و آدم پولدار باشی، تو آمریکا تمام موقعیتایی که تو کانادا برای دولت درست میکنن رو بهترش رو برات دارن. یعنی همون آقایی که اصلا تو مثال زدی که می‌خواست قرارش عمل کنه تو آمریکا احتمالاً صبح میرفت میتونست عصر عمل کنه، نه حالا فردا صبح، نه 4 روز دیگه پولشو میکوبید یکی من تو خونه‌اش عملش میکرد. ولی تو کانادا این چیزا نداریم. واسه همین من دارم راجع به آدم معمولی صحبت میکنم، چون من خودم آدم معمولی میدونم. من که آدم معمولیم توی آمریکا آخه رشد می‌کنی تو کانادا. ببین الان کسی که داره میاد تو کانادا 20 سالگی، 22 سالگی، 30 سالگی، هر چیزی بالاخره رشد میکنه دیگه. تو میای کل زمانتو میذاری، فونداسیونتو میذاری، ریشه‌هاتو اینجا باز میذاری. چرا الان برای من سخته همین الان فردا پاشم برم؟ چون این همه اینجا کارو بیزنس ساختم، نمیتونم یهو ول کنم برم که، میدونی، چون بالاخره اینم ازشون زحمت کشیدم. درسته؟ هی سخت‌تر میشه. آره از اون ورم میگم مثلا ببین من الان چون خانواده اینجا زیاد دارم، فرض کن نشستم خونه بعد یهو خبر میاد که بابات یا مثلا خواهرت سرطان سینه گرفته. بعد خب من مووم چیه؟ میگم خب اوکی برو دکتر خوب شو. ولی اگه آمریکا بود کانسرن میشدم، بعد اگه مثلا وضعش خراب میشد ما بعد وارد میشدیم، همه بعد خانواده پول جمع کنیم واسه این، بعد حالا داریم میکنیم یهو مامان بزرگی میشه. من همون حرفی که میزنی، مامان بزرگم یه عمل زانو کرد سال 2004 $90,000 اون موقع بود، فقط $40,000 توش پلاتینوم گذاشتن تو پاش. یعنی پلیتایی که گذاشتن قیمت فقط پلاتینومش، چون فقط پلاتینوم میتونن استفاده کنن. این بیمه میشه بگیری که تو آمریکا هم یه بیمه میگیری، بیمه کریتیکال ایلنس. خب نه این واسه مامان بزرگمه. من که نمیتونم مامان بزرگم برام بیمه بگیر. خب من نمیتونم برام افورد کنم واسه مامان بزرگم و بابام و مامانم و خواهرم و عمم و خالم و دختر خالم بیمه بگیرم که خیالم راحت باشه خانواده‌ام سالمه. بهشون میتونی بگیر. مگه اینجا ما نمیریم به مردم این بیمه عمر بگیر؟ الان من دارم تو هم داری، کی دیگه میشناسی داشته باشه؟
آدمای دور برای خودمون، نه آدمایی که خفنن و کارمار میکنن. آدمای معمولی کی میشه داشته باشه؟ من شب پوکر میزنم 50 نفر اینجا تا حالا اومدن بازی کردن تو این پوکر نایت‌های ما، قول بهت میدم یک نفرشون بیمه عمر نداره به غیر از من. درست. یعنی اطلاعات هست، شعورش اگه شعورش نیست. واسه همین تو هم میری اونجا بعد میگی مامان بزرگ چرا بیمه نداری؟ میگه من به دایی گفته بودم. میری به دایی میگی آقا ما $800 ندارم بدم. درسته. بعد اون چی جواب بدی؟ حالا ما مامان بزرگ داریم که پس یا باید شل بزن تا آخر عمر یا باید ما $90,000 پول جمع کنیم که اینو عمل کنیم. و چیکار کنیم بین 5 نفر ما نفر 20 تا بیایم بالا، نداریم ما نفر 20 تا بزنیم. من دارم، اونم داره، 3 نفر دیگه ندارن. یه سال توی ایران چطوره؟ توی ایران اگه الان بخوای عمل بکنی مجبورشی 90 میلیون 100 میلیون خرج کنی چطوره؟ خب ایران هم همون آمریکاست دیگه. پول داشته باشی داری، پول نداشته باشی نداری. اینجا میگه من کاری ندارم تو از لای پای کی اومدی بیرون. I got you. پول داری به تخمم، پول نداری به تخمت. درسته. من اینو ریسپکت میکنم. بعد این کار خیلی سخته واسه کشور، چون آدمای پولدار همیشه مثل تو توقع دارن. میگه میفهمم داری این کارو مجانی میکنی واسه همین وقت داری. آقا من پولشو میدم. من میگم نکنن، من میگم این کارو بکنن. من میگم واسه نه. میگم سخته واسه دولت که اینو نگه داره. یعنی خیلی سخته که هی آدم پولدارا بیان میگن آقا من میگم اونی که پول نداره پاشو عمل بکنید، همه کارشو بکنید. خب من میگم اگر که تو هم حالا اومدی گفتی که آقا من $10,000 اضافه تر میدم فردا پامو عمل کن، اونم انجام بدن. آخه نمیشه دیگه، چون اینا دارن تو داری میگی به رو حرف تو میگی اینا 4 ماه طول داره تو عمل کنن. اگر 4 ماه طول داره عمل کنن، اگه بخواد فردا تو رو بکنه یکی رو باید بندازه 4 ماه دیگه. اون یه نفر کیه؟ یه آدم فقیر. پس سیستمی که تو داری درست میکنی بعد از 10 سال 30 سال خار فقیرا رو سرویس میکنه. یه سری پولدار وایسادن، فقیرام تو صفن. این مشکلش اونجاست. منم پوینتم همین بود. آدم پولدارا همیشه میخوان سیستمی که واسه فقیرای و اوریج درست شده رو از بین ببرن به نفع خودشون، بدون اینکه بدونن دارن از بین میبرن. میگه آقا من میفهمم، من پولشو دارم میدم، 2 برابر بگی سود کن اصلا. اون میگه نمیخوام، نه سودشو میخوام نه چی. من این سیستم میتونم برم جلوی همه رو بخوام کاور کنم. اگه پول بیاد تو بازی میشه آمریکا. الان تو آمریکا چیز آیا دولتی هستش که بتونه پول درد همه رو بده؟ 100%. آیا بدترین وضع رو تو آمریکا داریم؟ 100%. یارو بودش میگفت تو تلویزیونم میدیدم، میگفت کمرم درد میکنه 5 سال نرفتم دکتر. بعد رفته دکتر گفتن که سرطان گرفتی، مثلا ظرف 6 ماه دیگه میمیری. ولی اگه 5 سال پیش میومدی تا 2 سال پیش ما میتونیم خوبت کنیم. ولی توی 3 سال اول این سرطان انقدر قوی شد که دیگه الان ما نمیتونیم خوبت کنیم و الان دیگه آخرشه. 6 ماه دیگه میمیری میمردی. این یارو به خاطر اینکه $1,000 چیه $200 نداره پول به ویزیت بده نرفته دکتر و داره میمیره به خاطر $200. این دولت داره جلوی اونو میگیره و من کسی که یه خورده موضوع دارم این بزرگ نگاه میکنم و با مهرهایی که خانم خود شد، من بابای خودم چشمش از دست داد به خاطر قانون کانادا. من عمل بابام 3 شنبه اسکجول شده بود، جمعه هفته قبلش اومدن فتوا دادن که آقا به خاطر کرونا تمام عملا رو ما کنسل میکنیم. بابای من با فاصله 2 روز عملش کنسل شد و چون آلیتون فاصله رو ماکسیمم وایساده بود افتاد کرونا روش، چشش داغون شد. الان بابای من یه چشش که 50%، من بابام یه چش نداره، سمت چپ سمت راست چشم نداره، سمت چپ 50% میدید، 50% تبدیل شد به 20%. یعنی 30% از چشش که مونده بود از دست داد، یا در واقع 60% چشش که مونده بود از دست داد. خب خیلی ضرر بزرگیه. اگه یه جا بود پول داشت میتونست عمل کنه تموم بود. اگر نمیدونم دولت فلان اگه خب سر خودت شخصی بیاد مثلا چقدر دردآور دیگه. اومده دیگه بابای خودم دیگه شخصی احساس میشه. آره دیگه عزیزت واسه همچین اتفاقی افتاده. خب خیلی منظر من این خیلی اذیت کننده است این قضیه. خیلی به نظر من سیستم، چون اگه فیلمی بخوایم بهش فکر بکنیم که همه خوب باشن و اینا، خب اون فیلمیه. تو حقیقت از این بهتر نمیشه. با نسبت تعداد دکتری که هست و تعداد پولی که باید بدن و تعداد مریضی که هست و چیزایی که اتفاق میفته و مثلا کرونا که 100 سال پیش اتفاق افتاده بود، 19 اسپانیش بانک اسپانیش فلو اتفاق افتاده، بعد تا الان 100 سال خودم افتاده، یه سری چیزا اتفاق میفته که تو نمیتونی ببینی و به خاطر این همه چیز غیر عادی بودن، این به نظر من نفهم قوی ترین سیستمی که کشور میتونه داشته باشه واسه اینکه مردم هدک نداشته باشن.
ولی این قضیه در نظر من کانادا رو عقب میندازه، چون آدمای قوی پولدارش، آدمای بیزنسمنش، اینا همه دارن ازش میرن به خاطر و یه سری فقط قشر کارمندش میمونن اینجا که دولت داره بهشون کمک میکنه و دولتش هم وقتی آدمای پولدارش ازش برن بیرون دیگه پول زیادی پرودیوس به نظر من دیگه نمیتونه بکنه و همه چی اقتصادش میخوابه، ریل استیتش میخوابه هم. یعنی کانادا به خاطر اینکه تبلیغات خیلی خوبی میکنه که آقا بهترین جای دنیا برای زندگی، نمیدونم پاسپورتش انقدر قوی و الو بلو اینا، آدم کلی مهاجر میاره ولی مهاجرای خوبشو همه رو از دست میده. واسه همینم که امسال 330,000 نفر از کانادا رفتن، 400 خورده هزار نفر هم به کانادا اومدن. درسته؟ نمیدونم همش. آره دیگه 330,000 نفر از کانادا رفتن، 400 خورده به کانادا اومدن. اونایی که اومدن مطمئنم کوالیتیشون از اون کسایی که رفتن کمتر بوده، میدونی؟ و این توی لانگ ران مثلا میگم توی 5 سال گذشته که به نظر من خیلی تاثیرش من حس کردم توی کانادا و توی 5 تا 10 سال آینده بیشترش هم حس میشه و میگم دیگه مثلا میمونه که انگار مثلا یه کشوری که مخا رو جذب بکنه، پولدارا رو جذب بکنه، آدم میدونی جوونا رو جذب بکنه. خب همه اینا رو جذب بکنه یه کشوری بیشتر رشد میکنه که آمریکا داره این کارو میکنه دیگه. حالا آره یه سری آدمای سن بالاتری که نمیدونم دیگه نمیخوان کار بکنن و یه پولی در آوردن فقط میخوان دیگه بیفتن یه هلت کیر ساده‌ای بگیرن که تا آخر عمرشون مثلا ریسک چیزی نداشته باشن که مریض بشن کاور بکنه و اینا میمونن تو کانادا. مثلا همین وست ونکوور الان میری اوریج سنی 50 سال 55 ساله و قیمت خونه از سال 2014 تا الان همونه تو وست ونکوور. هرچی می‌خریدی 2014 تا 2024 10 سال قیمتش همونه. آره میفهمم. حالا این در صورت دیگه نظر من و پوریا بود برای بچه‌ها. امیدوارم کسی بتونه کمک بکنه که اگه میخواد بیاد و آپشن داره، چون من کانادا معروف بود به این که ما نتونستیم بریم آمریکا اومدیم کانادا. من کسی رو نمیشناسم که مخصوصا اومده باشه کانادا چون کانادا خفن بوده. تمام کسایی که من میدونم اومدن آپشن آمریکا رو نداشتن، مشکل داشتن، فامیلشون تو کانادا بوده مثل خود بنده و به خاطر اون سیچویشن که داشته اومده کانادا. ولی اگه کسی هست که همه چیش گفتن کانادا، گفته اگه میخواد تشریف بیار اینجا، آمریکا میخواد تشریف بیار اینجا، این ویدیو خیلی میتونه کمکش کنه یا حداقل کجا میخواد بره زور بزنه وارد شه. دقیقاً هر جفتشون جاهای خوبی ان، 100% از ایران بهترن، ولی به نظر من کانادا از سن 55 سالگی به بالاتر خیلی راحت تر زندگی کردن که دیگه رو مخ نمیره، دیگه همه تو اوریج سنی همونه. مثلا یه ریزورتی میمونه تو مکزیک که میدونی همه 55-60 سالن، همه میخوام بشینن شطرنج بزنن و رانندگی هم همونه، همه 50-60 هستن. دقیقاً همه میخوام بشینن شطرنج بزنن، تخته بزنن. یا اینکه میخوای بری آمریکا توی جایی که بخوای رشد بکنی و از اپورتونیتی ها، موقعیتایی که میاد سمتت رشد بکنی تا بتونی پولدار بشی یا موفق تر بشی تو زندگی. بازم من تنها چیزی که حتی ریکوست آخرم اینه که زودتر لطفا موو کن کالیفرنیا، یه خونه‌ام بخر، تو رو خود آپارتمان نرو که استخ داشته باشه. بعد من دیگه 2 ماه در سال اونجا کارگرت میام تمیز میکنم در و دیوار. بریم 100% به زودی. ببخشید سرت در رو برم، نمیخواستم قور بزنم، این بحث قور نبود، من در رابطه با قور حرف نمیزدم. این ویدیو رو 2 بار ببین. نه ولی من نمیخواستم قور بزنم، ولی واقعا یه سری از چیزا رو میخواستم به زبون یه کسی که حالا داره ازشون استفاده میکنه یا تاثیرشون قرار گرفته توضیح بدم، وگرنه خدا رو شکر که ما کانادا هستیم. همینطور واقعا منم میگم یه زاویه نگاه کنید بعدم میاد از کانادا، از یه زاویه نگاه کنی عاشقشم و واقعا زاویت کدومه خیلی فرق داره که این کشور عاشقش بشی یا متنفر بشی، چون قشنگ دو طرف دو ته داره. بچه‌ها اگر هم ندیدین این اپیزود 50 مونه، 4 تا اپیزود رو به رشد دیگه هستش که 2 تاشو میذارم ته این ویدیو و این 2 تا رو هر کدوم دوست داشتین روی تایتلاش میتونین ببینید. در تو بیزنس و موفقیت و مایندست و اینا هستش، حتما ببینید و توی کامنت ها هم نظرتون رو بگین. توی کامنت ها این ویدیو هم به ما بگین که شما اگه بودین از این صحبتایی که شد آمریکا رو انتخاب میکردین یا کانادا رو و اینکه کدوم به نظر شما آینده بهتری دارن. و لطفاً توی کامنت ها بذارین که راجع به چی دوست دارین من و پوریا با هم دیگه بشینیم صحبت بکنیم. اینم کمکمون میکنه که بیشتر چیزی که شما دوست دارین رو بدیم. دمتون گرم. از طرف بنده چاکس. قربونتون برم. مرسی. فعلا بای.